خداوند مالک این دنیا هست. ما نمیدونیم که کدام وقت با کدام عملمون خداوند ما رو بخشیده است یا میبخشد. بنابراین یکی از کمالات مذهب امام اعظم همین است که میگه یک انسان گناهگاره که غیر از ایمان یگام اعمالی نیک ندارد، اون انسان شراب میخورد، دست به جنایت میزند، حتی در حالت جنابت که دست به جنایت زده است از دنیا میگذرد، میگه شما اون رو چیکار کنید؟ اون رو بشویید، کفن کنید، جنازه کنید، به خاطر ایمانش در قبرستان مسلمان ها برده دفن کنید. این هست دیدگاه امام اعظم رحمت الله علیه. بنابراین این اصطلاح استفاده می شود که مذهبی تحمل پذیری حنفی و یعنی امام ابو حنیفه شاگردان او مثال بزرگ برای این مردم مسلمانان دنیا هستند. ما در عالم اگر ما 2 میلیارد مسلمان باشیم، شاید 1 میلیارد زیادتر این در مذهب امام اعظم را پیروی میکنند. تو تمام دولت هایی که من در اینجا نام گرفتم، من کلی مردم تاجیک را بر این وحدت، بر این یکدیگر فهمی، به این آشتی، به این که حفظ کردن استقلالیت، حفظ کردن دولتداری همون و این وحدت ملی که ما همه کلی ملت تاجیک با هم آمدن تبریک میکنم. و چون که وحدت یعنی وحدت ملی، این نشانه تجسمگر بقای دولتداری هر ملت است. یعنی وقتی که وحدت ملی ما برقرار هست، این تجسمگری بیان دولت تاجیکان هست که ما دولت داریم که در اون وحدت ملی پایدار هست، قائم هست و صاحب دولت و زمین و زبان و ما صاحب پرچم و صاحب نشان و صاحب سرود ملی و همه این چیزها هستیم. و ما نه بلکه با این وحدت ملی با همه خوشی های زندگی رسیدیم، بلکه ما به این وحدت ملی در تشبسگری در سازمان بین المللی هستیم. یعنی تاجیکستان با این وحدت ملی به جای رسید که یکی از دولت‌های تشبسگر در سازمان بین المللی هست. بنابراین برادران عزیز، ما و شما واجب است و این ضروریت دینی من و شما است که ما این وحدت ملی را باید چی کنیم؟ حفظ کنیم. و قرآن در سوره آل عمران در آیه 103 می‌فرماید که واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، یعنی شما با ریسمان خدا با یک جایگی جمیعا دست بزنید، با یک دل باشید، یک فکر باشید، وحدت داشته باشید. ولا تفرقوا، شما جدا نشوید، تفریقه نکنید. تفریقه در دین مبین اسلام حرام است. بنابراین در دین مبین اسلام تحزبگرایی، التحزب حرام، حزبگرایی هم حرام است. در این آیت من و شما را خداوند جل و علا دعوت میکند که ما ریسمان خدا یعنی قرآن خدا هست. قرآن انسانها را دستور و حیاتی زندگی آسوده را بیان میکند برای انسانهای کل زمین. در اونجا احترامی پدر و مادر، در اونجا احترامی جامعه، در اونجا احترامی سلطان، در اونجا احترامی همه این چیزها در این قرآن بیان می شود که من و شما به این وحدت ملی به همه این خوبی ها می رسیم.